السلام علیکم بیننده های ارجمند. در صحبت صاحبیلان مهمانی خانه های شماست. در صحبت ما باشند استاد میرزا عبادالله کلانزاده امام خطیب مسجد جامع نور اسلامی شهر خوجند. استاد خوش آمدید میگویم شما را. ما این نوبت تصمیم داریم در مورد صرفه‌جویی و اسرافکاری صحبت داشته باشیم، بیشتر در مورد اسرافکاری، چون معلوم است که انسان همیشگی به طلبات نیاز دارد، طلبات های گوناگون از جمله طلبات مادی غذایی، و همیشگی در طلبات خود انسان گاه زیاده روی می کند که آن زیاده روی با نام اسراف شناخته می شود یا شناسانیده می شود. در این مورد همیشگی ما میگوییم و در این مورد چند پیش خودی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در آن مجلسی وسیع اهل جماعتچگی کشور بیان داشتند در مورد اسراف نکردن، صرفه‌جویی، مخصوصا در ماه شریف رمضان، و تا تلقین به خادمان دین شد در مورد آنی که به مردم پیش از همه از ضرر آن اسراف بیشتر سخن کنند، چون معلوم است که در تعلیمات دینی مبین اسلام نیز اسراف بسیار شدیداً محکوم می شود و فکر می کنم امروز با همراهی استاد سر این موضوع ما برای شما بیننده های ارجمند یک مضمون تازه را امروز مطرح خواهیم کرد. استاد، من در آغاز خود کلمه اسراف رو معنیش را از شما پرسیدنی هستم که خود کلمه اسراف چی است و چرا بیان می کند؟ مرحبا. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. کلمه اسراف آن کلمه است که از حد و حدود خود، از حد و حدود معین شده زیاد استفاده یا استعمال کردن. یعنی هر یک چیز معیار دارد و این معیار اگر ویران شود، یعنی زیاده استفاده برده شود یا زیاده صرف کرده شود، آن را اسراف می دانند. ببینید، از معیار هر چیزی که زیاده شد آن خوب نیست، ضرر هست. و دین مبین اسلام نسبت این مسئله بسیار توجه خاصه ظاهر کرده است و علل خصوص در زندگی مؤمن مسلمان اسرافکاری نباید باشد. و خداوند با این کلمه اسراف در قرآن در چند آیت ها تکرار به تکرار به اهل ایمان تأکید می کند که اسراف نباید کرد و حتی اسرافکاران را با شیطان ها برابر کرده است، برادران شیطان گفته است. این آیت کریمه دلالت می کند که اسراف کردن چقدر کاری بد است. بله، راستی انا همون سرحد و حدودی گوییم اسراف معین است، یعنی از طلبات اگر اون طلباتی که قانع می شود اگر زیاده رود اون اسراف می شود. بله، انسان یک مخلوق عجایب است. او گاها به ریا داده می شود، به منمنی داده می شود، تکبر داده می شود و در همه جنبه های حیاتش به زیاده روی راه می یابد و فکر می کند که این چیز بسیار خوش است و این چیز ممکن است. اما در تعلیمات ما اهل ایمان، در تعلیمات قرآن، حدیث های مبارک پیغمبر علیه السلام و تعلیمات پیری مذهب ما امام اعظم رحمت الله علیه، این نقطه ها همه محدود و معین کرده شده اند. مثال میگیریم در خوردن. خب خداوند چیزی با لذت را خوردنش را منع نکرده است. یعنی بله، انسان اجازت داد، مباح است. یعنی بسیار خوش پزید، زیبا پزید و تناول کنید. شربت های گوناگون، نوشاکی های گوناگون خدا عطا نموده است، مرحمت بنوشید. و مثل که قرآن می فرماید استعیذ بالله کلوا واشربوا ولا تسرفوا. خورید، بنوشید، اما اسراف نکنید.
در مضمون این کلمه مردم ما اسراف را آن میدانند که اگر چیزی را بسیار پزند طعامی را تیار کنند بعد آن را ترش یا ویران شود برآورده پرتویند. ما این را اسراف گفته قبول کردیم در معمول، یعنی در بین مردم. اما در قرآن این اسراف پرخوری را معنی داد می کند. در برابر زیاده اسراف کردن طعام پرخوری را تلقین می کند. پس معیار خوردن چقدر است؟ اگر ما معیار خوردن را نداریم اسراف را نمی دانیم. پس وقتی که معیار معین هست، حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می گویند که از حلال بخورید و معده خود را به 3 تقسیم کنید. قسم اول طعام، قسم دوم نوشیدنی آب و قسم سوم برای هوا. ببینید اگر معده انسان به کفی او برابر باشد، پس ما امروز در خوراک خوردن آیا اسرافکار هستیم یا آن معیاری که شریعت برای انسان معین کرده است آن را نگه می‌داریم؟ البته نه. بله، ما هم جای خوراک پر میکنیم، جای آب بیم خوراک میخوریم، جای هوا بیم خوراک میخوریم، یعنی اسرافکار هستیم. و شاید با همین سبب امروز جامعه تندرستی خوب ندارد، حتی جوانان هم. طعامها با لذت، گوشتین، روغنین، اما خوردن، معیار خوردن و اسراف آن را که ما تعلیم نگرفته ایم و این سبب شده است که یعنی بیماری ها جوان شده ایستادند. اگر پیشتر فقط کلانسالان کمی بیمار می شدند، امروز جوانان مبتلای بیماری های گوناگون شده ایستادند و همه این یک نقطه. و در این نصف آیت ترتیب حیات ما در مورد طعام خوردن و اسراف نکردن در این مسئله تأکید شده است که به سلامتی انسان توجه خاصه دارد. بنابر همین وقتی که ما در سر و لباس، در توی سور و خرسندی ها، در دسترخوانداری ها و خیلی که پیشوای ملت در واخوری با جامعه کشور تأکید کردند، در ماه رمضان هم این مسئله را باید صرف نظر نکنیم، یعنی اسرافکاری نکنیم. بنابر همین این مسئله یک مسئله مهمی جامعه هست و شریعت به این توجه خاصه ظاهر می کند و بر ضمن این سرور کشور ما هم به این مسئله توجه ما را باز یک بار دیگر پیش از ماه رمضان به خود جلب کردند. تشکر. در مورد اول از سخنرانی جناب عالی شما یادآور شدید، گفتن در مورد بلند نبرداشتن نرخ در بازار و بعدا اشاره کردن در مخصوص استفاده گذاشتن در مورد اونی که خریداری اون موادهای غذایی، مثلا گاهو به طایفه برای خودنمایی یا مثلا برای مقام خودشون اینقدر مثلا از بازار موادهای زیاد خریداری میکنن و مثلا روی دسترخوان میگذارند و همه انواع اون خوردنی مثلا علاقه این تکلف میشود، علاقه آن خودنمایی میشود و برای پیشی راه آن را گرفتن پیش از خود خادمان دین هم نیز تقاضا کردند، گفتند که با مردم کاربری کنید که با مردم فهمانید. و خیلی همیشه که ما از موعظه های شما آگاهی هستیم که واقعا این مسئله ها مطرح میشود. استاد بله، خاطر نشان کردن پیشوای معظم ما در این مسئله آن هست که در جامعه بعضی شخصان حالا هم این مسئله ها را به گوش قبول نکرده اند، این نصیحت ها را نشونیده اند و یا شاید تکبری بسیار بلند دارند. شاید آنها فکر میکنند که دسترخوان ادانه آنها که از همه انواع های نعمت خداوند تعالی پر و پیمان می شود، این آبروی آنها هست. اما شریعت هیچ وقت زیاده روی را و اسرافکاری را دستگیری نکرده است، بالعکس مذمت کرده است. شما می خواهید که اگر در روز عید
رمضان مثلا یا در روزهای مبارک عید رمضان یک کار خیر و ثوابی را کنید، از همان دسترخوان مثلا برای محتاجان، نیازمندان، کم بضاعتان دستیاری دراز کنید، همان دسترخوان خود را تقسیم کنید به حق همسایگان. و این اشاره های پیشوای معظم ما بیجیز نبود، بی اساس نبود، چون که همسایه یک احوالی دارد، بیچاره هست، غریب هست، چند فرزند زیاد دارد و شاید بیوه هم هست، بی پدر هستند، آنها محتاج هستند. و وقتی که فرزندان این گونه شخصان در روزهای عید این گونه دسترخوان‌ها رو می‌بینند، شما تصور کنید که دل کودک چقدر شاد می شود. از طرف دیگر به کدام فکر می رود که دسترخوان آنها مثل این دسترخوان نیست. ساده نیست، یعنی یک دسترخوانی که شاهانه هست و این کودک ها در دل یک تأثیری منفی هم می گیرند که چرا آنها دسترخوان آنها مثل این همسایه اینقدر پروپیمان نیست. یعنی یک درد پیدا می شود به دل کودک، چون که آنها حالا هیچ چیز را درک نمی کنند، یعنی نمی فهمند. بنابر همین این نقطه ها یک جهت تربیوی هم دارد که اهل محله، حق و همسایه، خب در این روزها یک دسترخوان عیدانه بسیار ساده، خاکسارانه، خب و کودکان شیرینی ها یک چیزی باشد که مقبول دیده هم کلان سالان و هم کودکان باشد. و این حق و همسایه ها، کودکان عیب ندارند که رزق روزی آنها اینقدر محدودتر هست و وقتی که به این مسئله توجه صاحبان خانه اگر روانه شود و اصلاح شوند، آنگاه میبینید که یک مهر و محبت، یک عزت و احترام، یک دلگرمی و علل خصوص بین حق و همسایه ها، خویش و تبار یک چیزی نورانی پیدا می شود. مهر و محبت زیاد می شود، حرمتشان زیاد می شود، عزت و احترامشان زیاد می شود و با این راه البته یعنی دسترخوان عیدانه را اسرافکارانه کشادن نه به خدا معقول هست، نه به فایده جامعه امروزه ما. تشکر. واقعا غوی اساسی اندیشه جناب عالی در مورد همین زیاده روی نکردن پیش از همه همون حکمتی مشهور است که اون چی برای خودت میخواهی برای دیگران نیز بخواه. یعنی اگر مثلا توی فرزندان تو امروز اگر واقعا یک دسترخوان پرناز و پرغناوت داشته باشند، تفکر کن که مثلا در همسایگی تو نفری زندگی میکند که به شاید مثلا به همین چیزها محتاجی داشته باشد. راستی چون کلام میشود، بله یک نکته عجیبی گفتید که در دلش همین چیز میماند که مثلا زمانی بود که اون همسایه من همین خیلی میخواد و باری به من مراعات نمیکرد در دلش، و مثلا این چرخ گردان طوری که مثلا میگردد که روزی میشود که وای نیست صاحبی امکانات های وسیع میشود. بله یک چیز عجیب است که چون این یک عنعنه سنتی مردمی ما است که مثلا همیشگی همسایه داری رو، دستی همدیگر گرفتن رو به همدیگر تلقی میکنند. تشکر استاد. یک من مسئله دیگر رو از شما پرسیدنی بودم، همین در مورد تربیه کردن همین گویم صرفه کاری که مثلا صرفه رو طوری کنیم که به اسراف نرویم. پیش از همه از خورده در خاندان، مثلا من در خاطر دارم اوچه های ما، بیبی های ما چی میگفتن، مثلا صرفه سرشتی و به سوداگری هندوستان که خیلی یک مقاله های هم بود که صرفه کاری سری آشتان به از سوداگری هندوستان، گویا همین مضمون و بیشتر دخترکان رو که مثلا در خورده آینده در محیط تربیه یابند که آنها وقتی به دری گویم دیگر میروند، به عائله دیگر میروند، ان همین تربیه صرفه کاری، صرفه جویی در ذهن آنها گویم کمال یابد و بعد چون به یک عائله دیگر میروند از اون عائله فقط رحمت میآید. استاد من میخواستم نظر شما رو به این مسئله پرسیده باشم. بله بسیار نقطه مهم را ذکر کردید. صرفه کاری عبادت است. ما از نقطه نظری شریعت اسلام به این مسئله همچون یک کاری ظاهری یا اینکه یک کاری یک قسم حیاتی نباید نظر کنیم. این عبادت است و هر کسی که اسرافکار هست گناهکار هست، ضرر آور هست به خود، به جامعه خود، به عائله خود
و هر کاری که صرفه‌جویی میکند، هر شخصی که کاری صرفه‌جویی را میکند، یعنی به اسراف کاری راه نمیدهد، او محبوب خدا هست و برکه در همین شخص حتما از جانب خداوند تعالی عطا کرده می شود. و مثال بسیار هم خوب گفتید که کلان سالان ما، آچه باباهای ما در حیات هر روزه خود اسرافکاری را مذمت می کردند، جنگ می کردند ما را و صرفه‌کاری را تلقین و نشان می دادند. بله. ببینید یک تازه کردن سبزی، خب زمانی باشد که مثلا کارد بود، امروز یک به مثل کارد تجهیزاتی هست که اسبابی هست که پوست سبزی را بسیار نرم میگیرد و تنوک میگیرد. خب اکنون شما گویید که در همین زمان سیری و پوری پوست سبزی چه ارزش دارد؟ لیکن پیش از آن که پوست سبزی را تازه میگفتند، ما را میگفتند که سبزی را اول بشویید. ببینید چون لایه در آن هست به دهان گوسپند نرود. این یک زینه پیشتره. و پیش از این وقتی که از پوره سبزی را میگیرید، سبزی هایی که نیش دوانده است یا اینکه کمی خراب شده است، زخم گرفته است، این نقطه های شاید به جوانان امروز، به نو خانه‌داران بسیار سخت رسد. لیکن این حیات، این همان بودجه عائله، بایگری اولاد، بایگری جمعیت و همه آن بایهایی که ثروتمندهایی که در عالم غرب ثروتمند شدن با همین پوست سبزی و با همین ترس صرفه‌جوییشون ثروتمند شد. بله. وقتی که خدا میگوید که اسراف نکن، این معنی آن را دارد که تو حتما ثروتمند میشوی. یعنی اینجا گاه استاد سخنرانی گفتن بخشش صحبتمو ادامه بدیم. مثلا بسیار آدمی سخت بود است، اینو ببینید، گویم سختی به تلقی میکنه، هیچ گپ نیابن. بله این چیز از نقطه نظر تفکر انسانی، عقل انسانی، نه عقل تربیه گرفته و نه عقل ایمانی. به عقل انسانی میگه این شخص بخیل شده است یا بسیار سخت شدیان پدرم که مثلا به پوست پیاز و کارتوشکا هم گپ میزنن، اما برای وای پیاز وای کارتوشکا وای سبزی پول صرف شدگی، بازار رفتگی، از بازار برای خریدن پول لازم باشد، عمل، مهنت، زحمت کشیدگی. پول از آسمان نیفتید است که ما چیده گرفتیم و بازار رفتیم. موی سفیدی پدر و مادران، قامت خمگشته آنها به آن دلالت می کند که مهنت و زحمت کشیدن به خاطر یک گرده نان. بنابر همین امروز با آن اسبابی که در مغازه ها زیاد هست و شکر خداوند که انواع گوناگون هست، با آن تازه کنند. اگر این ترتیب را در خانه آچه ها، باباها بغیر از آن که گفتند یک نمونه این اسباب را هم حاضر کنند یا از فرزندان طلب کنند که همین خیلی چیز بود است، آن را استفاده بریم. این یک مثال خرد و ما خاطر داریم که حتی یوندی که یعنی آبی شسته که از ظرف‌های بعد طعام خوردن میماند، آن را نمی پرتافتند، آن را به کاه و به خوراک چاروا همراه میکردند. یعنی میگفتند که این اوال و اسراف است. ببینید این نقطه ها نه به بخیلی دلالت میکند و نه به سختی آنها. یک فرهنگ بلند هم هست. این فرهنگ بلند است و امروز ما میبینیم که به قطعی پسمانده ها و پرتاوه ها چقدر پول و ثروتی خانواده ها پرتافته می شود. یعنی آنها حتی وقتی که این چیزها را اسراف می کنند، حتی به تقسیم کردن هم وقتشان نمی شد یا عقلشان نمی رسد، یا به راه شیطان چنان در آمده شدند که راه رحمان را فراموش کردند. یعنی در داخلی پرتاو هم نان هست،
هم تعامی باقی مانده هست و هم پسمانده‌ای یا پوچاق‌های سبزوات ها هست که هر یکی اینها در اگرچه ویران شده باشند مال و گوسفند همسایه هست. بله. اگر آن را فرض کردیم که ویران شد، ترش شد، لیکن شما خواهید که اگر آن هم اسراف نشود، آن هم اوال نشود، آن هم از جانب خداوند تعالی به شما یک اجر و مکافاتی به خاطر آن دهد، شما باید آواره شوید و خانه همسایه برید، آن را به مال و حالش یعنی دهید. آنگاه شما از حساب کتاب خداوندی شاید بیگناه برایید. لیکن اگر همه این چیز را به خلطه پرتوید، به ستیل پرتوید برآورده به قطعه های پرتو اگر چپه کنید، در آنجا همه آمیخته شوند و آلوده شوند، به این بردنان، به این تعامی ماندگی اهل خانواده، نه فقط آن جوان یا کلین یا شخصی که برده پرتاف، نه فقط آن، از بابا آچه سر کرده، از پدر و مادر سر کرده تا آخری فرزند گناهکار می شوند، چون نعمت خدا هست. شما ببینید در همه صحبت ها سرور کشور ما پیشوای معظم ملت میگویند که شما ذخیره خود را کنید. بله. یعنی باشد، یعنی به خاطر آن که مردم تاجیک اگر یک حالتهای شود یک چیزی خوردنیش باشد، روزگارتان پر و پیمان باشد، دلتان آرام باشد که گذشتگان ما خودشان ذخیره میکردند. خب یک جای عیب نیست. بله. بگذار امروز مغازه ها پر هستند، هر چیزی که خواهید در 24 ساعت می توانید خرید کنید، اما این معنی آن را ندارد که مردم ما اسرافکار باشند و نتیجه اسرافکاری آخرش بد است. ما سالهای که برای نان نوبت می ایستادیم، این جنگ برادرکش هم یک طرفش به آن اسرافکاری ها اساس دارد، چون مردم ما نان را به پرتو می پرتافتند، به مصر می پرتافتند. ببینید اسرافکاری نتیجه اش حتما به جامعه، به اهل خانواده، به حتی شخص ضرری خودش را، یعنی آن تأثیری بدی خودش را می رساند. خداوند نگهبان باشد ما را در راه صرفه‌کاری همه وقت ذهنمان را برا کند، عقلمان را برا کند و البته تربیه و تعلیمی که اینجا ذکر کردید از جانب پدران و مادران با راه درست و نمونه عبرت نشان داده شود. اکنون کنی آن آچه باباهایی که بودند و از دنیا رفتند آنها را گشته آورده نمیشد. خب ما که جانشینی آنها هستیم کلان سالا، پدران و مادران، البته به این چیز از آن میراثی که ما دیدیم، ما برای این خواندن ما لازم است، ما دیدیم، برای ما تعلیم دادن و خدا نکند که اگر ما این صرفه‌کاری را به نسل آینده ندهیم، آنگاه آنها چی می شوند؟ بله. حیات آنها چی می شود؟ زندگی آنها چی می شود؟ البته پدر و مادران نسبت این مسئله باید سر دسترخوان و علل خصوص در ماه رمضان وقتی سحری، وقتی بیگاهی عائله جمع می شوند. امروز که حیات چنان برنامه ریزی می شود که ما در روزهای بیرون از رمضان اهل عائله جمع شدنشان مشکل هست، اما رمضان و مکتب رمضان یک نقطه بسیار مهم دارد که وقتی سحری حتی کودکان خردسال هم سر دسترخوان خواب و خوابالو جمع می شوند و وقتی افطار هم، و این بسیار یک فرصتی مناسب هست که این مسئله ها را که پیشوای ملت در برآمد خود و در برآمدهای خود تکرار به تکرار میگویند و شریعت ما هم این را تاکید میکند به گوش آنها رسانیم. تشکر زیاد استاد برای شرح مکمل این موضوع، زیرا این موضوع بسیار مهم است. برای اشتراکتان برای شرح این موضوع به شما سپاس میگویم. در انجام برنامه یک نکته را من اینجا میخوام مطرح کنم. صرف جویی و اسراف این دو حالتی است که از دانش اقتصادی انسان نیز دلالت میکند، چون همیشگی وقتی ما
حساب و کتاب زندگی خود را حساب و کتاب میکنیم، این پیش از همه به خاطر آن است که ما آینده رو به نقشه میگیریم. بنابر همین من فکر میکنم هر یک نفری هوشمند از این برنامه برای خود بهره های تازه گرفت. اینجا برنامه در صحبت صاحب دلان حسنی انجام میگیرد. در صحبت صاحب دلان اینشان بودند حاجی میرزا عبادالله کلانزاده، امام خطیب مسجد جامعه نوری اسلامی شهر خوجند. خیر، خانه آباد و سربلند و کامیاب باشید.